سلام بچه‌ها، به کانال ما خوش اومدید. امیدوارم که روز خوبی رو سپری کرده باشید. امروز میخوام بریم سراغ 10 تا از عجیب‌ترین بازی‌هایی که تا حالا ساخته شده. پس این ویدیو جالب رو از دست ندید و حتما تا آخر ویدیو همراه ما باشید. قبل از هر چیز یادتون نره کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن رو فعال کنید تا وقتی ویدیو جدید گذاشتیم حتما از اون باخبر شید. لایک کنید و کامنت انگلیسی بذارید تا صابتون نپره و اینستاگرام ما رو حتما دنبال کنید. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. شماره 1 گود سیمولیتور. گود سیمولیتور یا شبیه ساز بز یه بازی کوچیک نچندان حرفه‌ای و احمقانه است که فقط تو 2 هفته ساخته شد و در تاریخ 1 آپریل 2014 توسط کافی استین استودیوز برای PC و با قیمت $10 منتشر شد. اوایل انتشار گیم پلی بازی مشکلات زیادی داشت، ولی این استودیو با آپدیت ها و DLC های متعدد تونست تو 3 سال این ایرادا رو رفع کنه و گیم پلی بازی رو به حد قابل قبولی برسونه. تو گود سیمولیتور شما در نقش بزی ظاهر میشید که تو شهر رها شده و شاخه‌ای داره که میتونه انسان‌ها رو به این طرف و اون طرف پرتاب کنه. همچنین قابلیت پرش فوق‌العاده داره و میتونه هر چیزی رو به زبونش بچسبونه. اگر از بازی شبیه ساز تکراری خسته شدید و به دنبال یک بازی جهانباز و شبیه ساز جدید میگردید، گود سیمولیتور بازیه که میتونه با گیم پلی و محیط گسترده‌اش تمامی نیازهای شما رو برطرف کنه. این بازی علاوه بر PC روی پلتفرم‌های ایکس باکس، پلی استیشن، اندروید و iOS هم موجوده. شماره 2 توکیو جنگل. این بازی به صورت انحصاری برای PS3 توسط سونی کامپیوتر اینترتینمنت ساخته و در تاریخ 7 ژوئن 2012 تو ژاپن و اروپا منتشر شد. داستان بازی در زمانیه که انسان‌ها حیوانات را تو مناطقی از شرق کره زمین رها کردن تا نسل خودشون رو گسترش بدن و منقرض نشن. شما بازی رو در نقش یک سگ یا گوزن آغاز می‌کنید. این بازی شما رو وادار به جستجو، اکتشاف، پیدا کردن غذا، ساخت محل زندگی و تولید مثل می‌کنه. تو این بازی 50 نژاد و 80 نوع از حیوانات مختلف وجود داره که شما به انتخاب خودتون نقش حیوان رو ایفا می‌کنید و وظایف شما متناسب با حیوانی که انتخاب کردید تغییر می‌کنه. در صورتی که تمام حیوانات یه منطقه رو بکشید، اون منطقه قلمرو شما میشه و میتونید تون با جفت خودتون به تولید مثل بپردازید و از بچه‌ها و قلمروتون در مقابل حمله بقیه حیوانات مراقبت کنید. همچنین میتونید سطح قدرت و سلامتتون رو تقویت کنید. این بازی زیاد منطقی نیست چون تو اون میتونید سوار اسکیت بشید یا لباسای مختلف بپوشید و یا حیوانای مثل دایناسور رو باز کنید و با اونا بازی کنید. شماره 3 میستر مسکیتو. بازی میستر مسکیتو یا آقای پشه در تاریخ 21 ژوئن 2001 توسط شرکت سونی اینتراکتیو انترتینمنت و اسکوئر انیکس یوروپ و بر روی پلتفرم PS2 منتشر شد. ژانر این بازی اکشن و شبیه سازه. تو این بازی شما در نقش یه پشه وظیفه دارید یه خانواده ژاپنی رو اذیت کنید. به این صورت که باید منتظر بمونید و تو لحظه مناسب به سمت اونا حمله کنید و خونشون رو بمکید. اگه لحظه مناسب پیش نیومد، شما خودتون باید اونو ایجاد کنید. مثلا به سمت کلید برق پرواز کنید و چراغ اتاق رو خاموش کنید. شماره 4 ژاپن ورلد کاپ. این بازی در سال 2017 توسط شرکت سینما کیبا منتشر شد. ژانر این بازی شبیه ساز ریسینگ و تا الان 3 نسخه از این بازی برای PC منتشر شده. این بازی در مورد مسابقه اسب‌سواری تو ژاپنه. مورد عجیب بازی اینه که بعضی اسب‌ها مدل موهای عجیب و بعضی‌هاشون بدنی عجیب دارن و تعدادی از اونها اصلاً اسب نیستن. این بازی پر از چیزای عجیبیه که سوارکارا رو اونا سوار میشن. از فیل تا گنده و اسب تروجان گرفته تا بشکه‌ای که پاهای انسانی داره. تو این بازی حتی موانع میدان مسابقه عجیبن. تنها کار شما تو این بازی اینه که قبل از شروع مسابقه روی رتبه اسب‌ها شرط بندی کنید و عملاً هیچ دخالتی تو روند مسابقه ندارید. شماره 5 کاتاماری داماشی. اولین نسخه بازی کاتاماری داماشی یا ماجراجویی کاتاماری در تاریخ 18 مارس 2004 توسط شرکت نامکو و برای PS2 منتشر شد. این بازی داستان یه شاهزاده کوچیک و سبزرنگه که برای جبران خرابیایی که پدرش به عنوان شاه به وجود آورده با یه توپ که همه چیزو به سمت خودش جذب میکنه به این طرف و اون طرف میره و سعی میکنه صور فلکی مختلف رو بسازه.
این بازی با بودجه کمی ساخته شد ولی به خاطر موفقیت زیادش 7 نسخه از اون برای پلتفرم‌های مختلف منتشر شد. شماره 6 Icarus Prot Bottom in The Curse of the Chocolate Fountain. داستان این بازی درباره مرد جوونیه که نفرین شده و به خاطر این نفرین دائما به سمت آسمان یا فضا فرستاده میشه. اون بین راه جغدی رو ملاقات میکنه که این جغد به سلاحش تبدیل میشه و تو مبارزه با دشمناش اونو همراهی میکنه. گرافیک این بازی بسیار ساده است و عمدن این بازی طوری طراحی شده که هر کسی بتونه اون رو تجربه کنه. اگر در کمال تعجب از این بازی خوشتون اومد و خواستید یکم بیشتر تو دنیای اون سیر کنید، حتما به 2 نسخه دیگه این بازی هم نگاهی بندازید. شماره 7 سیمن. بازی سیمن یا مرد دریایی اولین بار در سال 1999 توسط شرکت‌های ویواریون و جلیویژن ساخته و برای کنسول دریمکست سگا منتشر شد. بعدها این بازی برای ویندوز و PS2 هم منتشر شد. سیمن یه ماهی آکواریومیه که بدن شبیه ماهی کپوره و صورتی شبیه انسان داره. شما بازی رو شروع میکنید و از همون اول راه‌های مختلف رو امتحان میکنید که بفهمید چطور میشه به این جانور غذا داد و از اون نگهداری کرد. در این بازی هیچ دستورالعملی برای نحوه نگهداری از اون به بازیکن داده نمیشه. تنها کمکی که در این بازی دریافت میکنید راهنمایی‌های کم راوی بازیه که لئونارد نیموی، بازیگر مشهور نقش اسپاک در سری فیلم‌های استار ترک، صداپیشگی اونو به عهده داره. کمی بعد شما باید سیمن‌های بیشتری تهیه کنید تا با هم زاد و ولد بکنن و اونقدر بزرگ بشن که به موجودات زشت قورباغه شکلی تبدیل بشن. البته تمام این اتفاقا وقتی میفته که شما تونسته باشین سیمن‌های خودتون رو اونقدر زنده نگه دارید که به این مرحله برسن. همچنین شما میتونید از طریق میکروفون با اون حرف بزنید. این بازی در زمان واقعی جریان داره و شما باید برای نگهداری از سیمن هر روز به اون سر بزنید. شماره 8 EnviroBeer. این بازی در تاریخ 8 جولای 2009 توسط شرکت کپتن گیمز برای اندروید و iOS منتشر شد. گرافیک این بازی به قدری ساده و ابتداییه که به نظر میرسه با نرم افزار پینت ویندوز ساخته شده. داستان بازی در مورد خرسیه که قصد رانندگی توی جاده خطرناک رو داره ولی به دلایل مختلفی حواسش دائما پرت میشه. تو این بازی شما تمامی حرکات خرس رو کنترل میکنید ولی در هر لحظه تنها میتونید یه حرکت انجام بدید. شما میتونید پدال گاز رو فشار بدید تا با سرعت به حرکت خودتون ادامه بدید ولی بعدش مجبورید پنجه خودتون رو از روی پدال بردارید تا دنده رو عوض کنید یا فرمان رو بگیرید. بازی از اونجایی پیچیده تر میشه که شما مجبورید با چیزایی مثل ماهی و سنگ که تو ماشین پرتاب میشه سر و کله بزنید. شماره 9 واریوویر اسموث مووز. این بازی در تاریخ 2 دسامبر 2006 توسط نینتندو و برای پلتفرم وای و در سبک پارتی ویدیو گیم منتشر شد. این بازی مجموعی از بازی‌های کوچیک یا میکرو گیمه. تو این بازی با چالش‌های زمانی زیادی روبرو هستیم. با استفاده از دستگیره وای به روش‌های مختلف شما باید یک جارو رو در حالت تعادل قرار بدید، یک بینی رو تمیز کنید، با جارو برقی به جان برگ‌های ریخته بیفتید و بخش‌هایی از بعضی بازی‌های کلاسیک نینتندو رو بازی کنید. شاید در ابتدا همه چیز برای شما خیلی عجیب به نظر بیاد، ولی شما به سرعت به حال و هوای این بازی عادت می‌کنید و از اون لذت می‌برید. شماره 10 Who is your daddy؟ بازی Who is your daddy یا بابات کیه در تاریخ 23 دسامبر 2015 توسط شرکت Evil Tortilla Games برای سیستم عامل ویندوز منتشر شد. ژانر این بازی اکشن و ماجراجوییه و به صورت مولتی پلیر انجام میشه. تو این بازی یک نفر باید نقش پدر و نفر دیگه نقش بچه رو انتخاب کنه. پدر میتونه وسایل خونه رو جابجا کنه و کارهای مختلفی انجام بده و وظیفه اصلیش نگهداری از بچه و سالم نگه داشتنشه. پدر با انجام کارهایی مثل تمیز کردن اسباب بازی‌ها یا تعویض باتری دزدگیر پاداشایی دریافت میکنه که میتونه توی مراقبت از بچه بهش کمک کنه. بچه هم باید به هر طریقی که میتونه خودش رو به کشتن بده. راههای زیادی برای مردن این بچه تو بازی وجود داره. از فرو کردن چنگال تو پریز برق گرفته تا رفتن توی مایکروویو با شکمی پر از باتری و غواصی توی وان حموم. خب اینم از ویدیو. امیدوارم که لذت برده باشید. یادتون نره که کانال ما رو حتما سابسکرایب کنید. زنگوله نوتیفیکیشن رو هم بزنید. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اینستاگرام ما رو هم اگه دوست داشتید فالو بکنید.
تا ویدیوی بعدی، فعلا.